بعد از صلح دقت کنید، معاویه آمد کوفه، چند روزی تو کوفه ماند، مردم رو جمع کرد تو مسجد کوفه، حالا رفت منبر، شروع کرد به امیرالمومنین جسارت کرده دیگه. حالا به قول خودمون کپکش خروس میکنه، امام حسن رو کنار زده، خلافت رو گرفته، شروع کرد جلو امام حسین و امام حسن به آقا جسارت کردن، به امیرالمومنین ناسزا گفت. امام حسین بلند شد جواب بده، امام حسن فرمودن که برادرم نه. خب امام حسنه، امام حسین هم خیلی برای امام حسن احترام قائل بود. هر کجا امام حسن صحبت می‌کرد ایشون ساکت میشد. اگر امام حسن جایی راه میرفت جلو پاش راه نمیرفت. ما مشعل حسین بین یدی الحسن قطو، هیچ کجا جلو پای امام حسن خیلی احترام قائل برای. خوب دقت کنید، امام مجتبی وسط جلسه بلند شد، حالا معاویه داره سخنرانی میکنه، سخنرانیشو قطع کرد. من عبارت رو بخونم شجاعت رو ببینید. ایها الذاکر علیا، آی کسی که داری به امیرالمومنین جسارت میکنی، انل حسن، 4 مورد رو شمرد، شناسنامه خودش و شناسنامه معاویه. بعد گفت مردم شما قضاوت کنید. گفت خدا لعنت کنه اونی که پسته، خدا لعنت کنه اونی که نسبش و حسبش و ویژگیهاش خاره. همه مردم بلند مسجد گفتن آمین آمین. ببین چی گفت، فرمود انا الحسن و ابی علی، انت معاویه و ابوک الصخر. من حسنم، بابام امیرالمومنین، تو هم معاویه بابات صخره، که کنایه از جدشونه. امی فاطمه، صخر با صاد، امی فاطمه و امک هند، مادر من زهراست، مادر تو هند جگرخواره. یک به اصطلاح شخصیت منفی تاریخه که تو احد اونطور حمزه رو بدنش رو مسله کرد. جدی رسول الله و جدک، اللهم صل علی محمد و جدک عتبه، پدر بزرگ من پیغمبره، پدر بزرگ تو عتبه است. عتبه تو جنگ بدر به دست مسلمان کشته شده، به درک واصل شده. تو این سابقته، اون مادرته، اون بابات ابو سفیان صخر، ابو سفیان، اون جدت عتبه، بعد جدتی خدیجه، مادر بزرگ منم خدیجه کبراست. جدتو که فتیله یا قتیله، هر دو جور نقل شده، که یه زن مشهوری بوده. بعد آقا فرمودن فلعن الله اخملنا ذکرا، لعنت خدا بر اونی که توی این جدول نسبش پسته. کی پسته؟ کی پسته؟ من که رسول خدا و جدم خدیجه کبرا. مردم آمین و معاویه خجل اومد پایین از منبر و رفت. این شجاعت امام حسن.